بعضی از روایت‌ها و داستان‌ها هستن که خیلی مرموز و پیچیدن. نه فقط حالا، نه فقط گذشته، بلکه از مصر گرفته تا سرخپوستان بومی امریکایی توی غارها و روی طرح‌ها و روی نقش‌ها و توی کتاب‌هاشون در موردش حرف زدن. چیزی که بعضیا میگن شاید کنترل کننده ما هست، شاید اومده که به زندگی ما معنا بده. بعضیا میگن نه، شاید چیزی که میخواد ما رو نابود کنه. پس بیایید با هم بریم ببینیم که ستارسیت ها یا فرزندان ستاره‌ای یا فرزندان ستاره چه چیزی هستن. وقتتون بخیر، خوش برگشتید به چنل خودتون. من هنا هستم در کانال میس هانز و همونطور که خود شما هم درخواست کرده بودید در کامنت هاتون و البته توی برنامه داشتیم که برای شما این ویدیو رو درست کنیم، بریم به سراغ مفهوم هیجان انگیز فرزندان ستاره یا ستارسیت ها که اصلی ترین چیز در موردشون اینه که میگن ستارسیت ها اصلاً مربوط به کره ما نیستن. در روایت و داستان‌های خیلی خیلی قدیمی هم گفته شده که زمانی که ستاره‌ای می‌افتاده روی زمین یا همون شهاب سنگ خودمون اتفاق می‌افتاده، این کودکان از دل نور بیرون می‌اومدن و تفاوت داشتن با ما. تفاوت‌هاشون طوری هست که انگار ذهن برتری دارن، انگار دی ان ای برتری دارن، انگار از جایی اومدن که فرای چیزهایی هست که ما می‌دونیم و انگار دور از جایی هست که ما توش زندگی کردیم. اینجا مفهوم دیگه با نام اندیگو هست که در ویدیوی قبلی با شما راجبش صحبت کردم. ولی بدونید بچه‌های ستاره‌ای با اندیگوها فرق میکنن. بچه‌های اندیگو بچه‌هایی هستن که زمینی هستن و استعداد زیادی دارن، یا میتونن آدم‌هایی باشن که فرزندانی باشن که خیلی باهوش هستن و برای کمک به ما اومدن. ولی تفاوتشون با ستارسیت ها اینه که ستارسیت و یا فرزندان ستاره‌ای کلاً مال این کره نیستن. میتونن آدم فضایی باشن، میتونن از سمت خدایان فرستاده شده باشن توی کره خاکی ما و شاید سالیان سال هست در نقاط بسیار مهم تاریخ همیشه ردی از اونها رو میبینیم. همیشه میبینیم یک آدمی باعث یک انقلاب عجیبی شده، نه که انقلاب فرهنگی یا سیاسی. اونا کارهای اندیگوها هست، مثل انقلابی در تکنولوژی، مثل آدم‌هایی که یه دفعه رهبریت یک کشور رو کاملا تونستن تغییر بدن. پس تفاوتشون این هست. ممکنه که اندیگوها در اتفاقات فرهنگی تأثیر بگذارن یا محیط اطراف خودشون به طور اجتماعی، ولی فرزندان ستاره یا آدم‌های ستاره‌ای توی چیزهای بین کهکشانی کلی و خیلی بزرگ، نقاط عطفی که ممکنه در تاریخ وجود داشته بوده باشه تاثیرگذار هستن. درسته که مفهوم فرزندان ستاره از دهه‌های 1960 تا 1970 خیلی بولد و پررنگ شد و همه شروع کردن راجبشون صحبت کردن. حتی شروع کردن به گفتن این که خیلی از کسانی که اختراعات خیلی اساسی رو در گذشته انجام داده بودن همین فرزندان ستاره‌ای بودن یا بچه‌هایی بودن از ستاره و از جای دیگری اومده بودن. ولی این مفاهیم خیلی قدیمی تر هستن. همونطور که روی نقش و نگارهایی که مربوط به اهرام ثلاثه هست و خب البته قدیمی هم هستن، ما طرح نقش‌هایی رو می‌بینیم از فرزندانی، کودکانی، انسان‌های، موجوداتی که یک ستاره یا یک نور پشت سرشون هست، یا از روی زمین فاصله دارن، یا طرح‌هایی هستن که مربوط به فرازمینی هست ولی اونها رو بین جمعیت انسانی نشون داده. یعنی حین کار کردن، حین اتفاقات روزانه، حین مهمانی‌های روزانه در مصر باستان اونها وجود داشتن. پس اونها در ما ادغام شدن. شاید حتی تولید مثل کردن. شاید حتی زیر جلد و پوسته ما هستن و ما دقیقاً نمیدونیم اونها کی هستن. ولی در مصر باستان در موردش صحبت شده. به خصوص این که در مصر و قدیمی هایی که مربوط به همون اهرام و 3-4 هزار سال قبل هستن، به خاطر اینکه مصری ها باور داشتن که از ستاره اومدن و اصلا خدایانی که میپرستیدن از نور و از تاریکی میپرستیدن مربوط به ستاره ها بوده. پس اونها خیلی در مورد مفاهیم استارسیت صحبت کردن و توی خیلی از کتاب ها و داستانشون در این زمینه هست که حتی میگفتن فراعنه خودشون فرزندانی هستن از ستاره که اومدن برای حکومت کردن و اهرام عجیب و غریبی رو هم به عنوان نشانه به وجود آوردن. و خب مصری ها میگن که از صورت
فلکی جبار و از ستاره سیریوس هستن، بنابراین عجیب نیست که انقدر راجع به این مطلب بین خودشون صحبت کردن و خودشون رو ستاره‌ای میدونستن. جدای از این بخش کره زمین بریم به سمت دیگه کره زمین که مربوط به بومی‌های قبیله‌های سرخپوست امریکایی میشه که حتی میگفتن این فرزندان ستاره‌ای ممکنه که بتونن اجداد ما رو به ما برگردونن، روح اونها رو به یک تناسخی برسونن و اصلا اونها رو جز قدرت‌های بزرگ میدونستن. با اینکه خدایان رو به شکل حیوانات میدونستن و میپرستیدن، ولی همیشه این فرزندان ستاره‌ای یک نقطه خاصی توی داستان‌هاشون داشته. همیشه میگفتن حتی برای ارتباط گرفتن با اونها حالا یک سری مراسماتی داشتن، بخورهای خاصی داشتن که میگرفتن و میتونستن با این خدایان از دید خودشون ارتباط بگیرن. یک قبیله هست که میگن هاپیها و کاتچیناها از خود فرزندان ستاره‌ای اومدن. اونها رو موجودات روحانی میدونن که اومده بودن که گاید کنن، راهنمایی کنن سرخپوست‌ها رو برای اینکه در شرایط سخت از خودشون، داشته‌هاشون و خانواده‌شون بتونن دفاع کنن. یا همونطور که میدونید اونها روش‌های خاصی دارن، چون میگن فرزندان ستاره‌ای یا آدم‌های ستاره‌ای یک دی ان ای به خصوصی دارن و میتونن درمان کنن. و میدونید که بعضی از سرخپوست‌ها واقعا هیلر بودن و درمانگر بودن. پس این میتونه با کمک اون افراد شکل گرفته باشه. بیایید با هم چند تا نشانه رو ببینیم از اینکه این استارسیدها یا فرزندان ستاره‌ای متعلق به اینجا نیستن و این نشانه ها و ویژگی ها رو دارن. یا شما در خودتون ممکنه اونها رو ببینید، چون گفتم بهتون سال هاست که ادغام شدن در ژنتیک ما، در نسل های گذشته ما و اینطور از تئوری ها برمیاد. ولی بیایید با هم ببینیم چه ویژگی هایی میتونن داشته باشن. اول از همه تفاوت اولیش با ایندیگوها این هست که ایندیگوها هنوز خودشون رو کشف نکردن، نمیدونن چه توانایی دارن، گمراه هستن، ولی استارسیدها میدونن برای چه چیزی اومدن، میدونن که قدرتی دارن، تفاوت خودشون رو میفهمن. پس اولین ویژگی این هست که اصلا حس تعلق ندارن، یعنی بین دوستانشون احساس میکنن که اصلا اونا کیان، اونا دوستان من نیستن، من متفاوت هستم. و اینکه حتی خودشون رو بالاتر از دیگران میبینن، شاید مغرور باشن به خاطر این قدرتشون. و کلن حتی توی خانواده خودشون خیلی با نسلشون و خانوادهشون متفاوت هستن. این اولین ویژگی هست از این ستارسیدها. دومی هوش اونها هست، یعنی به حدی باهوش هستن که نخبه و نابغه هستن. اگر تا پایان ویدیو در کنار من باشید بهتون میگم که چه آدم‌هایی که مغزتون میترکه و تئوری ها وجود داره که میگن اینا خودشون استارسید بودن که انقدر نخبه و باهوش بودن، براتون مثال میزنم. ولی باید بدونید که بسیار باهوش هستن و دقیقاً میدونن از چه ابزاری در چه زمینی چه زمانی استفاده کنن تا به خواسته‌ای که به هدفی که براشون تعیین شده بتونن دست پیدا کنن. مسئله دیگری که در مورد اونها وجود داره و بهتون گفتم سرخپوست‌ها اونها رو تونستن یاد بگیرن، این هست که قدرت ماورایی دارن. قدرت‌های ماوراییشون اینه که جای زخمشون خیلی خوب و خیلی سریع خوب میشه، دیگران رو میتونن درمان کنن، اصلا از چیزهای ساده ناراحت نمیشن، مرگ و میر براشون چیز تعریف شده نیست، اصلا براشون اهمیتی نداره یک نفر آسمانی بشه، بمونه، بره، انقلاب‌ها اتفاق بیفته، اینا براشون مهم نیست، چون قدرتشون ورا و فرای چیزی هست که ما احساس میکنیم. ما ممکنه یه دونه تقه بهمون بزنن بشینیم گریه کنیم، ولی اونها بسیار بسیار دیدگاهشون در مورد زندگی فرق میکنه. مورد دیگر از ویژگی اونها اینه که خیلی از انرژی ها رو میتونن درک کنن. مثلا وقتی وارد یک جمعی میشن خیلی سریع میفهمن چه آدمی نیت بدی داره، چه آدمی میتونه در آینده به نقشه هاشون کمک کنه و سریع خودشون رو وصل میکنن به اون انرژی خوبی که بهشون کمک کنه برای آینده کارهای بزرگی انجام بدن. پس بدونید انرژی ها رو دقیقاً متوجه میشن، دقیقاً درک میکنن که شما چه نیتی دارید، چه خواسته ای دارید و چه آشنایانی در انرژی ها دارید که میتونه اونها رو به سیگنال های اصلی خاصشون برسونه. یکی از ویژگی های عجیب غریب اونها ارتباط با موجودات ماورایی یا فرازمینی هست. یعنی توی داستان‌های گذشته و پروژه‌های مثل پروژه بلو بوک یا کتاب آبی که میگن که یوفوهای اومدن و موجودات فضایی اومدن و یه سری آدمو دستچین کردن، اونهایی که کمک کردن به ارتباطی، به پل ارتباطی با این موجودات فضایی و فرازمینی ها
برای اینکه تومه‌ای از انسان‌ها رو در اختیار اون موجودات قرار بدن، همین استارسیت ها میگن هستن. یعنی میتونن با فرازمینی ها ارتباط بگیرن، با موجودات دیگر ارتباط بگیرن، بدون اینکه نیازی به یک رادیو موج اف امی داشته باشن، بدون اینکه احتیاج به اینترنتی داشته باشن، به خاطر اینکه دی ان ای اونها، مغز اونها متفاوت هست. و بدونید استارسیت ها زیاد مریض نمیشن یا مشکلات بیماری در طول زندگیشون اصلا ندارن. بعضیا شاید خیلی مریض بشن، اونها به خاطر این هست که اونها ایندیگو هستن، چون اونها موجودات دیگری هستن، انرژی های دیگری دارن. ولی ستارسیت ها بیمار نمیشن، مریض نمیشن، مشکلات عجیب غریب براشون پیش نمیاد، چون راه و خط انرژی خوب رو پیدا میکنه. و ویژگی های پایانی که در مورد ستارسیت ها وجود داره این هست که اونها خلاقیت بسیار بالایی دارن، مأموریت بسیار مهمی دارن. خلاقیتشون به حدی بالایی که شاید به ذهن ما شما اصلا نرسه. مخترع هستن، اینونتور هستن، چیزهای خاصی رو کشف میکنن که اگر ما خودمون رو بذاریم جای اونا میگیم که ای بابا چطور ممکنه طرف به این فکر کرده باشه. و از طرف دیگه همیشه مأموریت دارن. دیدید یه سری آدمو که بهشون میگید بیا بریم بیرون، بیا بریم تفریح کنیم، میگه نه من یه هدف خیلی بزرگی دارم. هی بهشون میگیم که بیا بابا بیا زندگی کن، اصلا بیا مثلا با ما قاطی شو، میگه نه من کارهای بزرگتری دارم. اونها به خاطر اینکه ستارسیت هستن و میدونن مأموریتی وجود داره که تمام وقتی که در این کالبد هستن، بله ستارسیت ها میتونن کالبد عوض کنن، درون خودشون رو به درون و جثه دیگر و جسم و اندام دیگری ببرن، که این بخش ماجرای ترسناکی هست که در مورد اونها وجود داره. ما هنوز نمیدونیم که میتونیم به اونها اعتماد بکنیم یا نه، اونها موجودات خوبی هستن یا نه. برای همین بیایید حالا که ویژگی ها رو به شما گفتم، بریم به سراغ این که تئوری های مختلف رو در مورد اونها ببینیم و مسائل مختلفی از اونها که توی کتاب های متفاوت، نظریات متفاوت از آدم های متفاوتی وجود دارن رو برای شما بگم. و در پایان آدم هایی که همین الان بله دور و بر ما هستن، تو همین کره خاکی هستن، رهبران بزرگی هستن رو با من همراه باشید تا بهتون بگم که کدوم یکی از اونها رو یک شکی وجود داره، یک مرموز بودنی در مورد اونها وجود داره که میتونن ستارسیت باشن. از اونجایی که ستارسیت ها خیلی به متافیزیک هم علاقمند هستن و بسیار جلب و جذب آسمان شب و ستاره ها هم میشن، یا عاشق جریاناتی هستن که مربوط به نجوم هست، اولین تئوری توطئه‌ای که در مورد اونها وجود داره اینکه اونها میخوان از طریق امواجی که قرار هست براشون ارسال بشه توی اتفاقات متفاوت سیاسی، اجتماعی یا کنترلی روی اجتماع تاثیرگذار باشن. منظور این هست که خطی بگیرن از اونهایی که به اینجا فرستادنشون، از شاید کسانی که اونها رو ایجاد کردن و فرستادن به این کره خاکی تا براشون کارهایی رو انجام بدن، از همونها هم خط بگیرن تا اینکه بدونن قدم بعدی و هدف بعدی چه چیزی هست. شاید توی خیلی از مصاحبه ها دیده باشید بعضی از این آدمای گنده‌ای که سران کشورانی هستن یه دفعه توی یک همایشی ثابت میشن و انگار در حال خط گرفتن هستن از جایی. پس نکنه اونها خودشون استارسیت هستن. دومین تئوری توطئه‌ای که در مورد اونها وجود داره اینه که قرار هست اونها حضور داشته باشن تا کم کم نژاد برتر خودشون رو به وجود بیارن. یعنی با بیماری‌های همه‌گیری که شاید یکی از اونها کرونا بوده باشه، یا بیماری‌های عجیب و غریب گذشته که طاعون بوده، یا چیزای بدی که اتفاق افتاده و بخش بزرگی از جمعیت‌ها همینطور دارن از بین میرن، از گشنگی‌ها و فقر و حتی تغییر الگوی آب و هوایی که خشکسالی‌ها رو دارن ایجاد میکنن. تئوری دوم این هست که اونها میخوان نژاد برتر و خاصی رو به وجود بیارن و فقط همونها بمونن و بقیه آدم‌های عادی از بین برن، چون اونها منتخب هستن و همیشه کارشون تو سیارات متفاوتی که شبیه به کره زمین هست هم همین بوده. تئوری بعدی اینه که توی سیستم و نظام آموزشی وارد بشن از همون کوچیکی، یا در نقش یک معلمی، در نقش یک استادی، در نقش کسی که شاید خودش رو استاد متافیزیک میدونه و وارد بشه به ذهن افراد برای اینکه اونها رو درگیر چیزای اشتباهی بکنه، به جای اینکه ذهن اونها رو باز کنه برای یادگیری چیزای بهتر، ذهن اونها رو ببره به چیزهای منفی. تئوری برعکس این هم وجود داره که انگار اساتید مثبتی هستن این ستارسیت ها که میان برای اینکه ذهن بشر رو بهتر کنن، به خاطر اینکه شاید ما یه جایی درگیر سری اتفاقات و احساسات غیر منطقی بشیم.
اونا میان که به ما خط بدن، به ما میان که بگن ذهنمون رو باز کنیم و شاید حتی با زاد و ولدی که میخوان داشته باشن، بین ما باشن، از ما باشن، بخوان نژاد ما رو بهینه کنن تا اینکه ما بتونیم قدرت‌های بیشتری رو توی خودمون کشف کنیم. شاید برای همین هست که از قرن 20 که گذشته همه چیز یه دفعه خیلی ایولف شده، تکنولوژی یه دفعه خیلی بالاتر رفته. شاید همون دانه‌های ستاره‌ای که اونها بین بشریت ایجاد کردن و نژاد و نسل رو بهتر کردن باعث شده که حالا نه تنها بین همه باشن، بلکه بتونن خیلی از چیزها رو بهینه و بهتر کنن، مثل اختراعات و کشفیات تازه. تئوری دیگه‌ای که وجود داره اینه که این استارسیت ها موجوداتی هستند فضایی و موجوداتی هستند متفاوت، ولی از طرف دولت‌های پنهان اومدن برای اینکه بتونن همه ما رو کنترل کنن. بله، دولت‌های پنهان واقعا وجود دارن. ما و شما شاید فقط یکیشون رو میشناسید که فراماسونرها هستن، ولی دولت‌های دیگری هم وجود دارن که دولت‌های در سایه یا شادو گاورمنت هستن. میگن که این استارسیت ها از طرف این دول اومدن برای اینکه کنترل کنن شرایط باور رو، اقتصاد رو، مسیرهای سلبریتی و اونهایی که معروف هستند رو. پس شاید اصلاً اونها کسانی نیستن که ما بهشون بتونیم تکیه کنیم با این نظریه و این تئوری. از طرف دیگری تئوری دیگری وجود داره، اینکه استارسیت ها واقعاً از طرف خدایان و انرژی های بالاتری از کهکشان دیگری از سمت آفریدگاری فرستاده شدن تا بتونن ما رو نجات بدن از خطرات متفاوتی که ما داریم برای خودمون ایجاد میکنیم. به طور مثال تو پروژه های متفاوتی که مربوط به یوفوها بوده و زمانی ما یوفوها رو بیشتر میبینیم توی تاریخ و یا ارتباطشون رو با فرزندان ستاره بیشتر میبینیم که ما داشتیم یه کار اشتباه خیلی وحشتناکی میکردیم، داشتیم از انرژی هسته‌ای استفاده میکردیم، داشتیم کشت و کشتار جمعی انجام میدادیم. الان هم یکی از همون تایم هاست، چون همه جا جنگه و اینکه یوفوها در جای مختلف حتی تو کشور خودمون هم دیده میشن و خیلی ها فیلم هاش رو میفرستن، هم شاید همین موضوعه. دوباره داریم به جریانات منفی میرسیم و این استارسیت ها با کمک اونهایی که باشون در ارتباط هستن میخوان یه کاری بکنن که ما از این اشتباه دور بشیم. خب حالا که تا اینجا از ویژگی های اونها مطلع شدید و فهمیدید که چه تئوری هایی در مورد اونها وجود داره، بیاید چند نفر رو برای شما بگم که با توجه به کارهایی که کردن، نظراتی که وجود داره و در خصوص حرکاتی که اونها انجام دادن، ویژگی هایی که دارن، میتونن استارسیت باشن یا میتونن خودشون تحت تاثیر استارسیت ها باشن، یا خودشون هستن یا فرستاده شده هستن یا یکی از اونهایی هستن که ژنتیکشون ادغام شده. به خاطر اینکه فرزندان یا آدم‌های ستاره‌ای قدرت‌های بیشتری داشتن، خیلی راحت تونستن توی کد ژنتیکی ما و دی ان ای ما وارد بشن. آماده هستید برای اینکه چند نفر رو به شما معرفی کنم؟ نیکولا تسلا یکی از اون آدم‌هایی هست که همیشه در موردش این بوده که این آدم معمولی نبوده، استارسیت بوده و اومده یه کارایی انجام بده. حتی کردیت بعضی از کارهاش رو خودش نگرفته و کردیت اون رو آدم‌های دیگری گرفتن، ولی بازم براش مهم نبوده، چون نقطه عطفی رو که باید ایجاد می‌کرده، لاینی رو، خطی رو که باید به مسیر این کره‌ای که ما توش هستیم وارد کرده. نفر دیگری که راجبش خیلی صحبت میشه لئوناردو داوینچی هست. بله، با رموز عجیب و غریبی که توی طرح‌ها و نقش‌هاش وجود داشته، با چیزهای متفاوتی که از شخصیت عجیب و غریب این آدم وجود داره، میگن اون هم استارسیدی بوده که دوست نداشته به صحبت‌ها و دستورها گوش بده، دوست داشته روش‌های خودش رو، خلاقیت خودش رو برای ورود به ذهن و فکر انسان‌ها و زندگی انسان‌ها داشته باشه. بیایید یکم بیایم جلوتر و برسیم با آدم‌هایی که همین الان وجود دارن. از رئیس جمهور امریکا بگیریم که نمیخوام اسمش رو بگم و باید بدونید که این آدم با متوقف شدن‌های عجیب و غریبی که توی سمینارها و کارهای عجیب و غریبی که جاهای مختلف کرده خیلی معروفه به این که اصلاً خودش یکی از این فرزندان ستاره‌ای هست. به خاطر اینکه خیلی جا متوقف شده، خیلی جا با آدم‌های حرف زده که ما اصلاً نمی‌بینیم، دست تکون داده برای کسایی که اصلاً اونجا نبودن و تصور کرده که داره با آدم‌های حرف میزنن که اصلاً خیلی وقت قبل از کابینه و محیطش دور شده بودن، چون آدم‌هایی که ستاره‌ای هستن میتونن توی زمان و تایم هم جامپ و جهشی داشته باشن و شاید اصلاً زمان برای اونها خیلی معنا نداشته باشه. نفر بعدی و دیگری که وجود داره و میگن جز آدم‌هایی هست که امکان داره استارسیت و یا فرزند ستاره‌ای باشه، نلسون ماندلا هست. به خاطر اینکه
با چیزی از آپارتایدهای مقابله کرد یا با یک چیزهایی مواجه شد که اصلا آدم‌های معمولی نمیتونستن و حتما احتیاج به یک استارسید بود تا بتونه یک مشکل رو رفع کنه. یادتون باشه ما هنوز هم نمیدونیم که میتونیم به این فرزندان ستاره اطمینان بکنیم یا نه. اینکه تمامی این تئوری ها ممکنه از سمت خودشون باشه، برای اینکه فکر ما رو به سمت بیراهه ببرن و ما اصلا دقیقاً نفهمیم که اونها برای چی اینجا اومدن. نفر دیگری که خیلی در موردش صحبت میشده و میشه باراک اوباما هست. بله، به خاطر کار عجیبی که کرده، روش عجیبی که داشته و ارتباطات بسیار خوبی که با آدم‌ها داره، چه قبل از اینکه بخواد رئیس جمهور بشه چه بعد از اینکه اون رو کنار گذاشته. میگن این فرد نمیتونسته خودش این راهی که ایجاد کرده رو، خطی که ایجاد کرده رو رفته باشه. حتما براش پلن و برنامه و نقشه‌ای بوده، پس میتونه یکی از استارسیدها باشه یا حداقل یکی از استارسیدها در زندگیش هست و بهش نزدیک هست که تونسته خط و خطوطی رو به زندگی وارد کنه. بدونید که رهبران دیگری هم هستن که در حال حاضر میشه اونها رو استارسید گفت، همونطور که الان دارید اسمشون رو مشاهده میکنید. ولی بدونید هنوز مشخص نیست که اونها برای چی دقیقاً در کنار ما قرار گرفتن و اصلاً بعضی از تئوری ها هست که میگه یک روزی اندیگوها، اونهایی که فرزندان خود این کره هستن، قرار هست با استارسیدها مواجه بشن یا به کمک هم ما رو نجات بدن از مشکلات بزرگی که واقعا دیگه از دست ما خارج هست، یا قرار هست با هم مقابله کنن و یکی از اونها قرار هست نجات دهنده و دیگری قرار هست رو به نابودی بکشه همه چیز رو. پس اگر شما ستارسید هستید، اگر ستارسید دیدید، اگر شما ایندیگو هستید یا اگر میشناسید آدم‌هایی رو که اینطور هستن، بدونید وقتشه که کم کم در مورد اونها اطلاعاتی به دست بیارید. اگر انرژی دارید کنترل اون رو به دست بگیرید، چون زمان عمل داره نزدیک میشه. چون کم کم این نظریات و تئوری ها دارن یک به یک یا بازگو میشن یا آشکار میشن یا حتی تایید میشن از سمت ارگان هایی. همونطور که در سال 1980 بود، دهه 80، خیلی ها میگفتن که پروژه‌ای که مربوط به مایند ریدینگ و کنترل ذهن هست اصلاً از سمت گروه‌هایی در حال پیگیری کردن نیست و همه میگفتن که نه، واقعی نیست، در حالی که چند دهه بعد از اون ما میبینیم که بله، واقعاً داشته این پروژه رو پی میگرفته و واقعاً ذهن خوانی و قدرت ذهن وجود داره. پس بدونید تئوری ها صرفاً و فقط زایده تخیل و تصورات نیستن که از خیلی سال قبل تا به الان وجود دارن و ممکنه که هر لحظه هم تایید بشن یا در مورد اونها مدارکی بیاد رو که مغز آدم رو منفجر کنه. آماده اید برای اینکه تغییرات بزرگ اتفاق بیفته؟ مثل همیشه باور کردن یا باور نکردن اون رو به خود شما میسپارم، ولی شاید همین حالا چشمانی از شادو گاورمنت یا دولت‌های پنهانی و سری دارن ما رو نگاه میکنن تا خط بعدی از توطئه رو، قاطی واقعیت، به ذهن ما وارد کنن. کدوم واقعا حقیقیه؟